احتمالا این مدل ادیت ترند رو داخل اینستاگرام دیده باشید. خب امروز میخوایم آموزش این مدل ادیت رو با هم یاد بگیریم. پس تا آخر ویدیو همراه ما باشید. خوش اومدیم به یه ویدیوی دیگه از سندآوری دوستان. امروز اومدیم 0 تا 100 آموزش این ادیت ترند چه با موشن بلور انجام میشه رو یاد بگیریم. پس تا آخر ویدیو با ما همراه باشید. لایک و سابسکرایب و کامنت حتما یادتون نره. بریم سراغ مرحله اول اینه که باید ویدیوهاتون رو دقیقاً با بیت آهنگ سینک کنید. برای این کار هر کلیپ رو روی 1/10 ثانیه تنظیم کنید تا دقیقاً با ریتم آهنگ هماهنگ شه. یعنی هر فریم با هر بیت بخونه و یه افکت سریع خوب بهمون بده. به این صورت کلیپاتون رو اول کات میکنید و پشت سر هم میذارید، یعنی با هم متفاوت باشن، یعنی هر کلیپ رو پشت سر هم نذارید، فرق کنن با هم. به این صورت مثلا اول این صحنه میاد، بعد این صحنه، بعد این صحنه، بعد این صحنه، اینطوری بذارید. کلیپاتون رو 1/10 ثانیه بذارید، نه کم نه زیاد باشه و این رو روی هر بخشی که افکت سریع میخواد اعمالش کنید. مثلا من برای اینجا گذاشتم، میدونم برای اینجا. حالا که کلیپ‌ها رو روی 1/10 ثانیه تنظیم کردیم، باید بهشون افکت بلش فلش 2 رو اضافه کنیم تا ضرب با آهنگ قوی‌تر بشه. برای این کار بریم توی قسمت افکت بلش فلش 2 میاریم دقیقاً روی اون ضربامون جاهایی که بیت گذاری کردیم به این صورت میذاریم. میتونید این افکت رو دوباره اعمال کنید روی ویدیوتون تا ضرب‌ها با آهنگ قوی‌تر بشه. این رو روی همه بخش‌های 1/10 ثانیه اضافه کنید. بعد اینکه افکت‌های بلش فلش اضافه کردیم، از ویدیو اکسپورت می‌گیریم. بهتره که اکسپورت ویدیوتون روی 1080p و فریم ریت 60 بذارید تا بهترین کیفیت و فریم رو از ویدیوتون بگیرید. حالا همون ویدیو رو داخل پروژه دیجی میاریم. حالا برای اینکه حرکت کلیپ‌ها نرم‌تر بشه و افکت حرفه‌ای‌تر بشه، باید بهش موشن بلور اضافه کنیم. برای این کار روی ویدیومون کلیک می‌کنیم، میایم رو بخش موشن بلور و بلورش رو میذاریم روی 30 و بلندش هم میذاریم روی 15. بستگی به سبک ادیت خودتون هم داره، ولی این تنظیمات معقوله میتونه بذارید کلیپاتون نرم‌تر بشه. روی 20 میتونید تنظیم بکنید. صبر کنید که موشن بلورتون اپلای بشه. می‌بینید که افکت موشن بلورمون روی اضافه شد و کلیپمون حرفه‌ای‌تر و نرم‌تر شده. بعد اینکه افکت موشن بلورمون اضافه کردیم، برای زیبا شدن ویدیومون افکت گلو رو بهش اضافه می‌کنیم. برای این کار میایم تو بخش افکت، بخش لنز و افکت ادیت گلو رو اضافه می‌کنیم روی ویدیو. تنظیماتش هم بذاریم روی 50 همونطور که می‌بینید روی ویدیو اضافه کردیم. اگه با اندازه ویدیوتون مشکل داشتین، میتونید بیاین تو بخش ترانسفورم، ریسیو و 9/16 رو انتخاب کنید. بعد این کار میایم روی بخش ریتیو و 9/16 رو انتخاب کنید و کلیپتون رو می‌چشید اینجا. Sente o bagulho tem que ser assim. Sente o bagulho.
خب اینم از آموزش ادیت موشن بلور. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. لایک و سابسکرایب فراموشتون نشه تا من انرژی بگیرم. کامنت هم اگه پیشنهادی انتقادی از من داشتین داخل کامنت ها بگین، من همه کامنت ها رو میخونم. و تا یه ویدیو دیگه، خدا پشت و پناه شما.